آژانسی جنگلی نزد حکومت تاجیکستان در یک سال بیش از 1600 حالت نقض قانون در این ساحه را آشکار کرده است که نزدیک 50% به برش غیر قانونی درختان راست می‌آید. ساکنان در بعضی از محله‌های تاجیکستان گفتند سردی زمستان و قطع نیروی برق آنها را مجبور ساخته است برای جمع‌آوری هیزم دست به برش درخت زنند. نابودسازی درختان به خاطر سوزشواری بارها از زبان مقامات صدا داده است، ولی این مشکل تا هنوز حل خود را نیافته است. از مقدار عمومی قانون ویرانکنی‌های آشکار گردیده 793 عدد و مبلغ 339,008 سامانی و برش غیر قانونی 276 عدد و مبلغ 171,010 و چارونی خودسرانه 238 عدد و مبلغ 63,006 و جمع‌آوری خودسرانه گیاهی خوردنی باب و شفابخش و 164 عدد و مبلغ 32,004 سامانی و دیگر نمود قانون ویرانکنی‌های جنگل راست می‌آید. مقامات میگویند برای پیشگیری از برش درخت در برابر چاره‌های مأموری میان ساکنان کارهای فهماندهی نیز می‌گذرانند. новаста аз пешбурди корҳои фаҳмондагӣ ва мутаассифона ин ҳолатҳо ҷой дорад. 793 ҳолат муайян карда шуд нисбат ба соли гузашта ки 820 адад буданд 27 ҳолат кам ба қайд гирифта шудааст. هرچند نمایندگان آژانسی جنگل میگویند نظارت را شدید نمودند، ولی ساکنان در گذشته بارها به رادیو آزادی گفته بودند که در دهات هیزم از منبع‌های اساسی سوزشواری است که گرمی منزل و پختن خوراک را از این راه تأمین می‌کنند. در تاجیکستان حالا بیش از 1,300,000 گکتار جنگل باقی مانده است و مقامات میگویند برای برقرارسازی جنگلزارها و جلوگیری از نیست‌شوی آن بی‌طرف نیستند.